درباره این صحبت کنیم که موفقیت چند قانون دارد. موفقیت 120 قانون دارد و من میخوام این 120 قانون را در چند بخش از ویدیوهای خود بیان کنم. در این ویدیو 4 قانون را بیان میکنم. قبل از اینکه این ویدیو را ببینی سابسکرایب کن تا از ویدیوی بعدی من آگاه شوی. قانون علت و معلول. هر چیزی که در جهان اتفاق میافتد یک علتی دارد و هیچ چیزی بدون علت نیست. یعنی هیچ چیزی به نام اتفاق افتادن شانسی و یا بدون علت وجود ندارد. برای موفقیت باید علت اتفاق افتادن کاری را پیدا کنیم تا بتوانیم از آن به نفع خود استفاده کنیم و در زندگی موفق باشیم. قانون ذهن. همه علتها و اتفاقاتی که برای شما میافتد مربوط به ذهن شما است. شخصیت و اخلاق شما مربوط به طرز فکر شما می باشد. به هر چیزی که بیشتر فکر کنید برای شما اتفاق خواهد افتاد. پس از فکر کردن به چیزهایی که دوست ندارید اجتناب کنید. قانون عینیت یافتن ذهنیات. دنیای اطراف شما تصویری از فکر و درون شماست. پس برای تحقیق یافتن خواسته هایتان آنها را مجسم کنید تا اینکه اتفاق بیفتد. قانون رابطه مستقیم. زندگی و تجارب بیرونی شما رابطه مستقیم با درون شما دارد. یعنی طرز فکر و احساسات درونی شما سازنده زندگی و تجارب بیرونی شماست. یعنی هرچی شما بهتر فکر کنید و احساس کنید زندگی و تجارب خوبی خواهید داشت و موفقتر خواهید بود. تشکر از تماشای شما. لایک، کامنت، سابسکرایب و دکمه زنگوله را فعال کنید تا از جدیدترین ویدیوهای من آگاه شوید.